اینجا برلینه و ما توی ویدیو قراره که با هم بریم مسافرت. گفتی چه کشوری؟ گرجستان. کشور گرجه ها. یس لیتس گو. به آقا اولین کافه ما برای من و یه دونه آبم برای اسد جان. یه سوال ازت دارم، گرجستان میدونی چرا اسمش گرجستانه؟ گرجستان گرجه است. چون گرجستان گرجه است اسمش گرجستانه نه؟ منم تا چند دقیقه پیش همین فکر رو می‌کردم ولی بعد رفتم تحقیق کردم. گرجستان ببین ستان یعنی سرزمین، مثلا قزاقستان، گرجستان. خب ستان یعنی سرزمین به زبان فارسی و گرجی‌ها یه آدمایی بودن که توی گرجستان زندگی می‌کردن، بهشون میگفتن آدمای گرجی. خب و اونا به خودشون مثلا میگفتن گرجی، واسه همین ما ایرانی بهشون میگیم گرجستان. وگرنه مثلا با سوال خیلی خوبی بود واقعا. کار این همه من توضیح دادم تا الان بعد این جواب بدی. تازه گرجستان خیلی اسمای دیگه هم داره که براتون این زیر می‌نویسم. به آلمانی بهشون میگن گیورگیا. چیز دلتون نخواد. خب آقا ما بالاخره رسیدیم به گیت ولی خدا رو شکر هنوز گیت بسته است. این همه عجله کردیم ولی گیت هنوز بسته است. فکر کنم دقیقاً 40 دقیقه دیگه هواپیما میپره. ما 40 دقیقه قبل‌ترش رفتیم. معمولا الان باید گیت باز باشه و تا 15 20 دقیقه میبندنش. ولی خدا رو شکر پروازمون از دست ندادیم. این جلو هم یه هواپیماست. چه باحاله. یه کامیون هولش میده عقب. یعنی هواپیما دنده عقب نداره. نمیفهمم. چه حساب آقا مردم معمولی میرن مسافرت، من اینجا دارم با چمدونم بازی میکنم. خدایش منو ولش میکنم خیلی خفن میره. نگاه کنید بچه‌ها اصلا دور میگیره انگار مثلا یه فراریه، انگار 300 از بخار داره. آقا ما رفتیم پاس اینا رو هم نشون دادیم و الان داریم میریم سوار هواپیما میشیم. عزیزم اصلا نگران نباش، با کاپیتان ما خودم هماهنگ کردم. کاپوچینو، چای، همه چی برامون آماده کرده. تو حتی اگه دیر اومدید فدا سرت. من خودم اصلا یه نیم ساعت دیرتر هواپیما رو میدم هوا. خیالت راحت، همه چیز اوکیه. 4 ساعت بعد سوار هواپیما بشیم و قرار بریم گرجستان، کشوری که توی شمال ایران یعنی بالای شمال ایران قرار داره. کولرها رو زدن چقدر خوبه. بچه‌ها کولر رو تنظیم کنیم رو خودمون. یه اتوبوسای تو ایران افتاده توی دریچه داشته میچرخوندن. خب آقا با همچنان تو راهیم. الان تقریبا 3 ساعته که تو هواپیما نشستیم و خیلی جالبه. ما الان دقیقاً تو ابراییم و داریم مثلا یه مسیر رو که مثلا با ماشین 3 روز تو راهی رو قشنگ توی 3-4 ساعت میریم. چقدر پیشرفت کرده، قبول داری؟ خیلی پیشرفت کرده. دشمنان ببینن. کم کم داشتیم خسته می‌شدیم تا اینکه بالاخره بعد از تاریک شدن هوا و پس از تقریبا 6 ساعت پرواز هواپیمامون به آسمون شهر زیبای تفلیس رسید. خب آقا پروازمان بالاخره نشست و آقا الان منتظر چمدونمونیم. نمیدونم چرا ولی همیشه چمدون من به عنوان آخرین چمدون میاد، ولی اختلاف ساعتی خیلی زیاده. الان توی برلین ساعت دقیقاً 6 عصره. آره اینجا چنده؟ اینجا 8. نه اینجا 9. 3 ساعت اختلاف زمان، نیم ساعت از ایران یا جلوترم و به نظرم بهترین تایم برای تنظیم خوابه. الان بریم چمدونمو بگیریم، یه تاکسی بگیریم، بریم هتل، یه شام خوشمزه بزنیم و بعد خوابمون رو امشب تنظیم کنیم که فردا پر انرژی کشور گرجستان شهر تفلیس رو بریم بگردیم. و بله همونجوری که بهتون گفتم آخرین چمدون به چمدون ماست، اونم بالاخره رسید. یه قفلی بهش دادم بچا به توف بنده. خب آقا ما سیم کارتامون هم اینجا سفارش دادیم و برای 14 روز اینترنت آنلیمیتد در میاد 7 یورو، یعنی 20 تا پول گرجستانی و خیلی باحاله. به نظر خانمم داره آماده میکنه. یعنی تو هر کشوری میری سیم کارت و اینترنت مهمترین چیزه. بعد این پشتم کلی آدم وایسادن که اینا میگن ما مثلا تاکسی هستیم و اینا و میتونید مثلا مستقیم از اینجا تاکسی بگیرید، ولی نمیدونم معتبر هستن یا نه. فکر کنم از اونان که بیشتر بندازن. خب آقا ما یکی از این تاکسی سوارا رو که گفتش با بولت هم کار میکنه رو ما گرفتیمش و ببینیم که چی میشه. به نظرت کلاهبرداریه یا نه؟
ببین قیمت ثابت نداد بهمون، ولی گفتش که تاکسومتر داره. تاکسومتر یعنی چیزیه که مثلا تاکسی که میره همزمان قیمت رو بهت لایو میده، این چیز استانداردیه. و ببین ماشین پلیس گرجستانی خیلی باحاله، روش اصلا به گرجستانی نوشته. بچه‌ها ما وارد گرجستان شدیم. یس. خیلی هم سرده، اصلا حدسشو نمیذارم. ببین بعد شمال ایران باشه، جای کوهستانیه، واسه همینه که فکر کنم یه ذره سرده، ولی خب خیلی باحاله. آقا اینجا رو ببینید چقدر باحاله، نگاه کنید. اینجا مثلا پارکینگه، بعد اون پشت قشنگ هواپیما رو میشه دید، خیلی خفنه. پارکینگ هواپیمایی. خب بچه‌ها اینم از ماشین دوستمونه، اگه ما گم شدیم یا دیگه مردیم این پلاکشه، یه حواستون باشه. البته بچه‌ها فکر کنم که اگه همچین اتفاقی بیفته اون کسی که بعد نگران جونش باشه راننده تاکسیه و تاکسومتر هم نداره. فکر کنم بلا سرمون رفت. البته خب آدرس داره تو بولت میزنه، ببینیم که چطوریه. یعنی بعد آدرس الان بزنه که همزمان که تاکسی میره مثلا اون شماره بندازه و پولو حساب کنه. نه برلین. خب آقا حدس من درست از آب در اومد، فکر کنم این یارو کلاهبرداره. الان دوستم داره باهاش صحبت میکنه به گرجستانی. قیمت رو گفته تا الان 236 پول گرجستان. خیلی ازن. معمولا ما سیم کارت خریدیم مثلا 20 تا پول گرجستان، 236 تقریبا 70 یورو تا الان و 2 کیلومتر دیگه هنوز مونده. کلاهبرداره واقعا. کلاهبرد 70 یورو تو آلمان هم این قیمت نیست. خب آقا ما الان قیمتا رو آنلاین در آوردیم و قیمتشون 33 تا پول گرجستانی میشه، ولی خب این تاکسی سوار اومد گفتش که 234 تا، یعنی 200 تا بیشتر می‌خواست بگیره. این قیمت حتی تو آمریکا هم قفله که به خاطر 15 کیلومتر 90 یورو پول بدی. بعد درآمد معمولی توی گرجستان ماهی 500 یورو. اگه اینجوری خب اینا روزی 500 یورو در میارن. واقعا کلاهبرداری. الان پول نقد هم میخواد، رفت جلوی دو تا بانک وایساد دوباره پول بگیر، رفتم کارت وارد کردم، ولی خب یه کارت اشتباه وارد کردم، پول نکشیدم از بانک. بعدا که رسیدیم هتل دیگه من بیش از 50 تا بهش نمیدم. 33 تا پول تاکسیش میشه 230 خورده ای میخواد تا برسه میشه 270 80 تا فکر کنم. ولی من بیش از 50 تا بهش نمیدم. بیشتر از این اصلا چیز میشه، کلاهبرداری میشه، زنگ میزنیم پلیس. That's the price for usually. This is starting. This is starting price. No, that's the normal price. And I give you 50. This And that's very good. I don't pay more. No, I can't check. If you don't want, you can call the police because that's a scam. Hello. هیچ کارتی داوریم اصلا. باشه الان دوستم داره باهاش صحبت میکنم چون که واقعا داشت کلا سرم میذاره و من هیچ وقت نمیذارم کسی کلا سرم میذاره. یعنی من آقا Hi, can you please change this one to 50? آقا ما باهاش صحبت کردیم و گفتیم قیمتا معمولا 30 تاست. گفت نه این فرق داره با ما، ولی خب در کل شرکتش یکیه و داشت چرت و پرت میگفت و گفتم 50 بهت میدیم یا اینکه زنگ بزنیم پلیس و گفت باشه. اوکی. بای بای. That was a scammer taxi. He told me 250. Yeah. And then he think that I am idiot. That was crazy. What you think about this 250 is so much, yeah? Yes, it's too That's a scam. بچه‌ها من از این هتل هم الان پرسیدم گفت 250 خیلی زیاده، دو کلاهبرداری بوده. فکرشو می‌کردی مثلا کلاهبردار از در بیاد؟ یکم ولی مظلوم بود. از این کلاهبرداری مظلوم بود. خیلی چیز. 270 خورده. اول گفت 237 2 کیلومتر مونده بود. یعنی تو هم میرسیده میشه 270 خورده، شاید به 300 هم میرسید. واقعا وزن خیلیه. آره 300 300 تا نزدیک به 90 یورو میشه. 90 یورو. چون اصلا تو آمریکا این قیمت رو نمیگیره. خب آقا برای از یه کلاهبرداری کوتاه که نزدیک بود کلاه سرمون بذارم ولی نمیدونه یارو ما ایرانی و رسیدیم به هتل. بچه هتل خفنیه. آقا ببینید خیلی باحاله، خیلی شیکه. بعد هتل 4 ستاره است. آسانسورو. اینم که منم خب به انم سرصدا کردیم بچه. آسانسور دقیقا پشت رزپشن حقیقت سرصدا کردیم. الان یارو میگیم چه خبره، چه میدونم از باغ من شما چیکار داری میکنن. و اتاق ما طبقه پنجمه، اتاق 507. امیدوارم که ویوش خوب باشه چون خیلی بهشون گفتم ما اومدیم ما اصلا یه هوای ما رو داشته باش، هوای ما رو داشته باش. کلی خواهمانی که اتاق خوب بهمون بدن دیگه. حالشو برام، یعنی همه من تلاش کردم تو پشت صحنه اتاق خوب بگیرم. بعد گفتن ویوش رو به شهره. آره من نمیدونم ولی بریم چک کنیم. این گوشه است دقیقاً. یس. ببین یه چیزی که من خیلی خوشم میاد تو هتل اینه که خیلی با کلاسن. کارتو میزنی نه وایسید بچه‌ها، کارتو نمیزنی اینجوری میکنی و معمولا باز میشه. این چرا باز نمیشه؟ آقا به خدا بچه‌ها، به خدا مشکل از من نیست. الان کشه. بچه‌ها چراغو بزنیم و به اینم از اتاق. بفرمایید
البته بهمون گفته بود که اینجا سویته، مثلا نگفته بود که یک اتاقه و یکی از بهترین اتاقاشونه و برای یه سویت خیلی کوچیکه، ولی خب نخلی و جمع جوره دیگه. و بریم ببینیم که ویوش چطوره. امیدوارم که ویوش خوب باشه. وای بهترین قسمتش اینجاست. بی اینجا رو ببین، چه بالکن بزرگی، خیلی باله. بچه‌ها بالکنش از خود اتاق بهتره. میشم تو بالکن بخوابیم، خیلی بزرگ و خفنه. خیلی راحت هم میشه رفت خونه همسایه، میشه راحت رفت دزدی کرد اصلا. و ویوی شهر رو ببینید بچه‌ها، ویوی توی شهرش هم عالیه، خیلی خوشگله. من که باهاش حال کردم. به نظر من هتل خیلی خفنی گرفتیم. فقط بریم توالتش هم چک کنیم. توالت قلب خونه است، همیشه باید خوب باشه. خب اینم از توالتش. بچه‌ها توالتش هم خیلی تمیزه، عالیه. وای آقا، هم وان حموم داره هم حمام داره. بعد اینو فکر کنم چون که من سفارش کردم گذاشتن، چون معمولا اتاقایی که وان داشتن شبی تقریبا 20 یورو گرونتر بودن، ولی من گفتم این اتاق خوب بهمون بدید، بیا وان برامون گذاشتن، حمام هم گذاشتن. راضی هستی؟ از 1 تا 10 چند میدی به اینجا؟ 10 میدم. به تاکسی اینجا چی؟ به تاکسیاش 0 میدم. من خودم 0 میدم واقعا. ما بریم وسیله‌مون رو بذاریم تو اتاق، یه ذره چیل کنیم، بعد بزنیم بیرون، بریم توی شهر و یه شام خوشمزه بخوریم. من دارم از گشنگی میمیرم واقعا. خب آقا ما از خونه زدیم بیرون و در به در دنبال یه رستوران خفنیم که بریم شامونو بزنیم به بعدن. من واقعا نهارم نخورم، یعنی واقعا دارم از گشنگی میمیرم. و این چقدر باحاله بچه‌ها. ما همین الان این رستوران رو دیدیم و خیلی باحال به نظر میرسه. بریم همینجا غذا بخوریم. Is close? Yeah? Oh, okay, thank you. میگه اینجا بسته است. این بده. خب آقا ما همچنان در به در به دنبال یه رستورانیم و دارم بهتون میگم اینجا یه ذره مثل ایرانه. خودتون ببینید پیاده‌رو شد باحاله. خدایش یه کوچولو من یاد ایران میندازه. البته دقیقاً همینجا که هستیم مثل اروپا است. تا آخر ویدیو اگه نگاه کنید اینقدر ویدیو میگیرم که بهتون ثابت کنم که مثل ایران میمونه. و جوب آبو واسه پیاده‌رو رد میشه. خب رستورانی که ما پیدا کردیم بچه‌ها دقیقاً اینه. بعد رادیو کافه اسمش باشه که حالا اسمش رو به گرجستانی نوشته. بهش میاد که خیلی غذای خوشمزه داشته باشه. نگاه کنید معلومه یه زن مسن با تجربه داره غذا رو درست میکنه. بریم غذای مخصوص گرجستان رو بخوریم. خب آقا ما غذامون هم اینجا سفارش دادیم. این از اولین سوپی که اومده و دیگه متاسفانه امروز ما 2 نفر رو باید تقسیم کنیم دیگه. یه ازم شروع کن، تعارف نکن با من دیگه. بذار من دارم از گشنگی میمیرم. تعارف کن، من تو نخوری نمیتونم خوب. تعارف کن دیگه. نه واقعا بخور. به آقا غذای اصلی ما اومد بچه، اسمش خاچپوریه و یه غذای گرجستانی خیلی خفنه. یعنی هنوز 1 ساعت هم نیست اینجا داریم غذای محلی کشور رو می‌خوریم. بخور نوش جوره. من اینو دوست دارم تست کنم. یه گاز میزنم برمیگردم. تو هم برا تست کنم نظرت چیه؟ یه گاز بزن دیگه. بلد نیستی رو بخوره. نگاه کنید اینجوریه. خیلی خوشمزه است. نظر چیه؟ خوبه؟ خیلی خوشمزه است. بچه اصلا زیر دهن آدم آب میشه. خیلی خوشمزه است. دلتون نخواد. Everyone needs someone and everybody loves somebody but not just anyone. روزتون بخیر آقا. روز دوم فرا رسید و ما توی هتل صبحونه‌مون رو خوردیم. شیک و پیک آماده الان اومدیم که بریم توی شهر یه ذره گرجستان رو ببینیم، تفلیس رو ببینیم، جای دیدنش رو ببینیم و یه ذره آب و هوامون عوض بشه. آقا اولین چیزی که من دیدم، نگاه کنید این ساختمونا خیلی باحاله بچا. دیواراشو با چوب بستن. اینجا حوض داره. بیا چه باحالی هم هست حوضش. می‌بینی اینا کوزه سفالی انا. از این حوضای مدرنه که لوله کشی هم داره ولی خیلی باحاله. این ساختمونه چقدر داغونه، اصلا از بغل داغونه. آقا در کل تا الان تا جایی که من میدونم بچا خیلی از ساختمونه اینجا داغونه و یه جوریه نمیدونم، مثلا احساس میکنم مثل پایین شهر ترکیه است. منطقه هم که ما هستیم واقعا منطقه خوبیه ولی با این وجود شبیه پایین شهر ترکیه است و یه ذره تو مایه‌های ایرانه. ولی به نظر من مثلا جای خفن ایران، شهرهای خفن ایران از اینجا خیلی مدرن‌تره. نظر تو چیه؟ به نظر ایران مدرن‌تره یا گرجستان؟ ایران. من موافقم بچا. جای خفن ایران به نظرم خیلی مدرن‌تر از اینجاست.
خب آقا ما وارد یه زیرگذر شدیم. یه دونه زیرگذره برای پیاده روه و خیلی جالبه. مثلا به جای اینکه پیاده روشون روی خیابون باشه زیر خیابونه، این پایین نمیدونم مثلا همه جاش کلی کابل برق رد میشه و یه جورای عجیبه. و همین جلو هم چند تا جای دیدنیه که گفتیم امروز روز اونو با اون چند تا جای دیدنی شروع کنیم. اولین جایی هم که آدم میتونه ببینه این 4 تا مجسمه است با این 6 7 تا توریست. البته ما 2 تا توریست هم اضافهش میشیم. چه میدونم مردم اینجا وای میسن عکس میگیرن. برای تو جذابه؟ نه برای من بالای اون کوه جذاب‌تره. ببین او راست میگه اون بالا شاید خفنه ولی چه پای گنده‌ای داره. بله خوشحالی میکنم خیلی بیتر. نه با این در جلوی رو. آره معلومه قشنگ. اولین جای دیدنی رو دیدیم 6 7 مجسمه. دومین جای توریستی یه ساختمونی که کجه. البته من نمیدونم ساختمون کلیسا بوده یا نه. وای سگر رو. آره تحت مراقبت شهرداری رو گوشش از این چیزای پلاکای زرد زدن. اینم خب این انگار مرده. واسه بهش میگم مجید. من گفتم مجید این توریست کره‌ایه که جلومونه نگاه کرد. بچه‌ها اینم یه دونه رستورانه که دم درش کلی از این مجسمه‌ها گذاشتن. مثلا وسیله‌های شخصیش رو زمینه. سکه، پول، باد بزن، کیف، چتر. خودش هم مثلا با یه گان و یه شمشیر وایساده بغلش. نمیدونم نماد جنگجوانه بیشتر داره مجسمه‌هاشون. حالا دلیلش رو نمیدونم. فقط اینو میدونم که گرجستان توی دوره جزئی از ایران بوده. بعدش متاسفانه از ایران جدا میشه. البته متاسفانه چرا؟ شاید مردم این کشور از اینکه از ایران جدا شدن خیلی الان خوشحال‌ترن تا اینکه مثلا همین الان جزو ایران باشن و اون آزادی که الان دارن رو نداشته باشن. ولی خب این داستان خیلی برای من جذابه. رسیدیم به یکی از جای توریستی دیگه. این یه برج کجه که برج ساعته و دقیقاً این پایینم یه دونه تئاتر هست که اسم این تئاتر هم گابریادزه هست و گابریادزه یه هنرمند خیلی مشهور گرجی بوده که توی گرجستان زندگی می‌کرده. بعد اومده این برج ساعتو که الان سمت چپ من هست ساخته ولی جوری ساخته که کجه. خب آره نگاه کنید بچه‌ها از اینجا کاملا مشخصه. نگاه کن از پایین تا بالا کلاً کجه. اصلا این سازه رو معلوم نیست چجوری ساخته. این بالا 2 تا ستون گذاشته. بگم ستون زیاد آورده. خیلی توریستا میان اینجا و عکاسی میکنن. مثلا اینجا همه تمام آدمایی که اینجا میبینی همه توریستن. حتی میگن که سر ساعت 12 و سر ساعت 7 یه زنگ به صدا در میاد و یه عروسک از اون بالا میاد بیرون و چه میدونم یه کارایی میکنه. آره دیگه یه عروسک میاد بیرون. یه چیزی به نمایش میذاره چون که زیرش هم تئاتر، یعنی همه چیش با هم سته و خیلی جالبه. به نظر من اون هنرمندی که 100 سال 200 سال پیش اومده این سازه رو ساخته هیچ وقت فکرشو نمی‌کرد که یه روزی مثلا این همه توریست بیاد و این سازه رو دوست داشته باشه و بیان ببیننش. جالبه برات؟ خیلی. از 1 تا 10 چقدر جالبه؟ 8. خب آقا ما یه سازه دیگه هم اینجا پیدا کردیم خیلی باحاله ولی شبیه کلیسا میمونه. البته باید کلیسا هم باشه چون که عکس عیسی مسیح دقیقاً رو سردره ولی خب متاسفانه گفتن این داخل فیلم نگیرید، عکس هم نگیرید. اینم فکر کنم پاستورشون باشه. آره اینم باید پاستورشون باشه. تنگ آب دستشه آورده بیرون. آقا ما رفتیم داخل کلیسا هم دیدیم خیلی خوشگل بود، خیلی هم قدیمی بود و هم داشتن دعا می‌کردن و شمع روشن کردن. کلیسای چی به ارتدوکس بود فکر کنم، همه با روسری میرفتن داخل. بعد داشت از بیرون هم معلومه خیلی داخلش قدیم بود. قشنگ معلومه این کلیسا حداقل 300 400 سال قدیمیه و حیاتش هم خیلی جالبه. مثلا نگاه کنید اینجا کلا خونمونه است. این خونه‌اش دقیقاً منو یاد خونه‌های قدیمی تو ایران میندازه که حوض داشتن و خیلی باحاله. من خیلی اینجا رو دوست دارم. دوست داری تو؟ من ببین یاد فیلم‌های قدیمی میافتم. مثلا این در جلو با حوض نگاه کنید چقدر باله. خب آقا ما رسیدیم به پل آزادی و دقیقاً پشت سرمون یه فروشنده گرجستانی بود که فارسی هم بلد بود. کلی سلام علیک کرد و من فهمیدم تو همون تایم میخواد یه چیزی بهمون بفروشه. بعد گفت بیا بریم یه دور قایق بزنیم. من گفتم نه ببین، گفتم من این جلو تلکابین هست میخوام تلکابین سوار شم برم بالا کو. بعد گفت تلکابین بسته است. بعد من دیدم جلو چشم چند تا تلکابین داره میرن و میان. خیلی برای من جالب بود. یعنی بعضی وقتا واسه اینکه مشتری جذب کنن اصلا دروغ میگن و این خیلی
خیلی بده. آقا بگذاریم جلوی ما پل آزادیه و اینم از یکی از جاذبه‌های توریستی تفلیسه. بعد بالاش کلا شیشه‌ایه و فرمش خیلی جالبه. مخصوصا از بیرون که نگاه می‌کنی اصلا انگار متعلق به این قسمت نیست. خیلی جالبه. آدم وقتی میاد اینجا اصلا نباید مثلا انتظار این که آقا 20 تا ساختمان قدیمی بره تخت جمشید ببینه، پاسارگاد ببینه، چه می‌دونم این ور اون رو ببینه رو داشته باشه. بعد بیاد چند تا ساختمون و اینا رو ببینه و بعدش فقط داره اشغال و داره تو طبیعت بالا کوه چه می‌دونم یه ذره اشغال کنه. اصلا نگاه کنید اگه منتظر اینید که الان سفر نکنید، پولاتون رو جمع کنید، بعدم سفر کنید، میشه دقیقاً مثل این گوری که جلو ماست. اینم که داره اینجا از سرما یخ میزنه. خب اسکل اومدی بالا پول باد شدیده، بی برو پایین اینجا داری یخ میزنه. Yes, you're the one that I've been searching for. خب آقا ما داریم میریم بالای یکی از کوههای خیلی خفن اینجا که یک مجسمه خیلی خوشگل هم هست. داریم با تلکابین میریم. لیتس گو. تلکابین فکر کنم ما رو میاره دقیقاً بالای بالا. قیمتش هم شد نفری 2.5 پول گرجستانی که برای رفت و برگشت دوتامون سرجم شد 10 تا دیگه. یعنی تقریبا 3 یورو 60 سنت. خیلی قیمتش مناسبه به نظر من. اوکیه. فقط امیدوارم که سالم برسیم. میخوام بگم همه سلیقات بدن ولی میترسم کودکم بزنن اینا. لیتس گو بریم بالای کوه. بچا طبیعت گردی به سبک باشادها. اینم دقیقاً همون پلی که بهتون گفتم، پل آزادی. خب آقا ما بالاخره رسیدیم بالا. های ایران. او again. That's very nice. چه خوب میخونه. ایوان. دشمنم زد. Very nice. من یادم رفتم خیلی خفن بچه اینو باید واقعا بهش پول داد. این دیگه اصلا دست گذاشت رو تعصب آدم. ممنون. Thank you so much. بای بای. به خدا همشون کاربلدن آدم اینجا. از بس اینجا ایرانی هست یعنی به خود. بعد یه نکته جالب اینه که توی تلکابین که نشسته بودی من گفتم طبیعت گردی بزنم که گشادا و گفتم سلامات اینا، بعد دیدم یکی اونجا نشسته اونم ایرانی بود، زن و شوهر بودن، خیلی زایی بود اون حرکت. ولی بچه‌ها اومدیم الان بالای کوه و اون مجسمه که بهتون گفتم دقیقاً این جلوه، خیلی اینجا باحاله و منو بیشتر یاد مکزیک میندازه. من یاد مکزیک مجسمه عیسی میندازه، البته نه اینکه تو زندگی مکزیک رفتم، مستند که دیدیم. آقا ما رسیدیم به سمت این مجسمه که بهتون گفتم و اینم از شما و اینم از مجسمه که بهتون گفتم. بچه‌ها این مجسمه نماد مادر گرجستانه و نماد مادر گرجستان به این دلیله که سال 1958 یه مجسمه ساز مشهور میاد با آلومینیوم یه مجسمه رو میسازه و این مجسمه رو به این نماد میسازه که توی یکی از دستای این مادر گرجستانی شرابه به نماد مهمان نوازی خوبی که گرجیا دارن و توی دست دیگه شمشیره به نماد این که اگر دشمن خواست بهشون حمله کنه آماده دفاع هستن و در مقابل دشمن هیچ وقت سرشون رو خم نمیکنن. یعنی هم نماد آمادگی در مقابل تجاوز دشمنه و هم نماد مهمون نوازیه و به نظرم خیلی باحاله. اصلا اقتدار داره این مجسمه. من اینو دیدم خیلی حال کردم. و شهر تفلیس هم 1500 ساله میشه سال 1958 و دقیقاً به همین مناسبت میاد این مجسمه رو میسازه. خیلی به نظرم باحاله. دمشون گرم. آره بعد اینا از نماد مادر استفاده کردن. مادر یعنی همیشه کسی که ازتون مراقبت میکنه. واه ویو رو ببینید. باشه این بالا هم که میاد کلا ویو دارید به پایین شهر. این تمام این شهر تفلیس مثلا زیر این مجسمه است و از پایین هم اینجوریه. و بچه‌ها بیشتر از همه من از این ویو هم دارم لذت میبرم. نگاه کنید دقیقاً پشت مجسمه است. خیلی خوشگله. اون پایین هم دقیقاً یه چشمه است و خیلی باحاله. یه چیزی که خواستم بهتون بگم بچه‌ها این کاکتوسایی میبینید که اینجا رو زمینن اینا فقط توی کشورهای آسیایی و جنوب اروپا رشد میکنن. یعنی توی یونان از اینا هست، توی ترکیه هست، توی چه میدونم گرجستان هست و توی ایران هم هست. خیلی باحاله. اینا در نظر بگیرید مثلا آخرین باری که من همچین کاکتوسی دیدم مربوط میشه مثلا به 3-4 سال پیش. یعنی واسه همین برای من جالبه ولی شاید برای شما جالب نباشه.
خب آقا ما اومدیم سمت یه رستوران خیلی خفن ایرانی به اسم شاندیز توی تفلیس و غذایی که سفارش دادیم برای من شیشلیک و اصلا هم یه چلو کباب نگینی با معمولی. این معمولی نگینیه. بچه‌ها خیلی هم جوش قشنگه. اصلا آدمو یاد شاندیز توی مشهد میندازه. خیلی خفنه نه؟ دوست داری اینجا رو؟ آره. اوکی. بریم غذامون رو بخوریم. یه خستگی هم به در کنیم میبینمتون. خب آقا شب شد و ما دوباره اومدیم رستوران دقیقاً پایین هتلمون که یه شامی بزنیم به بدن، بعدش بریم یه ذره استراحت کنیم و فردا خیلی روز مهمیه. فردا قراره که ساعت 9 صبح ازدواج کنیم. باورم نمیشه. من همیشه فکر می‌کردم روزی که ازدواج کنم مثلا به یه جایی میرسم که اطرافم چه می‌دونم مثلا تو مهمونی 2000 نفر رو دعوت کنم، این همه شام بدم، این کارو کنم، مثلا چه می‌دونم سوار یه لامبورگینی بشم برم تو مجلس عروسی دست خانومم بگیرم برم خونه. ولی خب کم کم بزرگتر که شدم دیدم مثلا هیچ کس تو زندگی برام نموند به جز خانواده. و خانواده من که ایرانه، خانواده اصل برلینه، ولی اونا هم شرایطش الان نداشتن مثلا با همون بیان اینجا و اگه می‌خواستیم توی برلین توی آلمان ازدواج کنیم پروسه ازدواج بیش از 6 ماه طول می‌کشید و ما می‌خواستیم خیلی سریع ازدواج کنیم چون اصلا حال و حوصله کار اداری آلمان نداریم. و واسه همینم اومدیم گرجستان چون تو گرجستان ازدواج واقعا تو یک روز انجام میشه و دیگه تصمیم گرفتیم که هم ازدواج هم معسل و همه رو تو یه روز انجام بدیم و اون هزینه که می‌خواستیم بدیم برای سالن و برای یه مراسم عروسی خیلی بزرگ که حالا 4 تا دوست و اطرافیان خیلی دور بخوان بیان، گفتیم اون هزینه رو جمع کنیم و اون هزینه رو می‌خوایم کمک کنیم به چند نفری که جایزیه ندارن و واقعا نیازمند هستن و گفتم که اینجوری هم یه کار قشنگ انجام میدیم. درسته اوکی شاید خودمون یه مجلس خیلی خفن نگیریم ولی خیلی بهمون خوش میگذره تو مسافرت و آره به غیر از اونم گفتم که مثلا میتونیم چند نفر دیگه هم خوشحال کنیم و به نظر من این خیلی سودش بیشتر از اینه که تا بخوای چه میدونم 500 نفر رو دعوت کنی و یک شب بخوای بهشون شام بدی. به نظر من این کاری که میکنیم خیلی قشنگ‌تره و اینجوری هم راضی هستیم. واقعا تا الان خودم عروسی و ازدواج به این سادگی ندیده بودم. تو خودت چی فکر می‌کردی؟ من هیچ وقت اینطوری فکر نمی‌کردم. چی فکر می‌کردی همیشه؟ چطوری باشه؟ همیشه اینطوری فکر می‌کردم که خب یه عروسی حداقل 100 نفر هستن. آره. بعد چه میدونم لباس عروس یا خیلی چیزایی چه میدونم همینطوری که مثل خیلی از کسی آره. یعنی ازدواج میکنن مراسم عروسی میگیرن. البته این کارام انجام میدیم، شاید یه مراسم خیلی کوچیک بگیریم در آینده. آره. فقط با خانواده ولی تو ایران مثلا وقتی که هم خانواده من باشم هم خانواده اصل و الان مثلا چون یک طرفه میشد خانواده اصل فقط بودن اونم فقط پدر و مادرش، واسه همین دیدیم هیچ فایده‌ای نداره. بچه‌ها زندگی همینه. اصلا یه روز فکرش نمی‌کردم که اینقدر عروسیمون ساده باشه، اینقدر ازدواج کردنمون ساده باشه ولی در حین حال خیلی هم خوشحال باشم. واقعا خیلی خوشحالم. واقعا از صمیمانه از ته قلب خوشحالم و از این تصمیمی که گرفتیم راضی‌ام. برای من مثلا همین ماه عسلی که میریم، همین مسافرتی که رفتیم و همین کمکی که داریم تو ایران می‌کنیم، مثلا برای من از 10 تا مراسم عروسی که بخوای یک روز کلا چند نفر رو دعوت کنی بهشون شام بدی به نظرم خیلی با ارزش داره. آره. من خودم زیاد با مراسم خیلی بزرگ با اینکه همیشه اینجوری فکر می‌کردم ولی موافق نیستم چون که مهمونی خیلی بزرگ یعنی مراسم خیلی بزرگ اصلا تو خیلی‌ها رو نمی‌شناسی. مثلا قدیما اینطوری بودن که قدیما فرق می‌کرد، آدما فرق داشتن بچه‌ها، اصلا آره. یه دوره دیگه بود. خب اون همبستگی بیشتر بود. الان مثلا دوره شده که دیگه داداشم به داداش رحم نمی‌کنه. از این حرفا که بگذریم دیگه اصلا آدما کلاً مخصوصا تو ایران اصلا شرایط زندگیشون جوری شده که واقعا دیگه اون حس حاله نیست. مثلا من خودم به شخصه بچه‌ها من 11 سال واقعا ایران نیومدم ولی من اگه به شخصه الان خیلی دوست دارم بیام ایران. یعنی آرزو من شب خواب ایران رو میبینم، شب خواب جایی رو میبینم که مثلا به دنیا اومدم. ولی الان اگه بیام ایران و ببینم که من دارم توی فراوانی زندگی میکنم، غذام خوبه، جیبم پره، دستم به دهنم میرسه، ولی خب همسایه‌ام اینجوری نیست، چه میدونم یه نفر دیگه اینجوری نیست، راننده تاکسی اینجوری نیست، بقالی سر کوچه اینجوری نیست، واقعا خیلی حس بدی بهم دست میده و آدم دوست داره به همه کمک کنه ولی نمیشه. یک نفر نمیتونه به کل دنیا کمک کنه، به کل کشور کمک کنه. به هر حال مثلا سعی کمکم که داشته باشی یه جا کم میاری، یه جا هست که دیگه خودت هم هیچی برات نمیمونه و این خیلی حس بدیه. مثلا این حسی که دوست ندارم بیام ایران چون خیلی انرژی منفی میگیرم از این قضیه، ولی از این طرفم خیلی دلتنگ ایران شدم. ولی بگذاریم بچه‌ها، بحثای غمگین نکنیم. خیلی خوشحالیم از امروز و امشب دیگه آخرین شبیه که مثلا به عنوان چی میگن، به عنوان آره مجرد از فردا دیگه متأهل میشیم دیگه تمام متأهل لیتس گو. میران امکی هم زنگ گرفت.
روزتون بخیر. آقا ما اومدیم محضر که ازدواجمون رو رسمی کنیم و شاید باورتون نشه اینجا محضره. خیلی ساده است، خیلی هم باحاله و تمام مدارک‌ها رو دادیم، همه کارا رو انجام دادیم. الان فقط یه نیم ساعت تا یک ساعت بعد بشینیم که اسممون رو بخونن و یه امضا بزنیم و اومدیم توی کافه اون محضره داریم کافی می‌کنیم و چای. انگار اصلا یه روز عادیه امروز. واقعا انگار یه روز عادیه. من کاپوچینو سفارش دادم، نوشیدنی مورد علاقه‌ام، اصلا هم چای سفارش داده و همین بچه‌ها. خواستم بهتون میگم دنیا همینه. الان نه ماشین عروسی است، نه تالاری است که ما گرفتیم. هیچ. ما اینجا کارمون که تمام شد، به احتمال زیاد بریم سمت هتل لباسمون رو عوض کنیم، بعد یه برنامه بچینیم، بریم از شهر رو بگردیم. یعنی همین برنامه ما همینه. و تقریبا 3 روزی که تو این کشوریم و تو این 3 روزه گفتیم که بریم تا جایی که میتونیم این کشور رو ببینیم و زندگی همینه. خواستم اینو بهتون میگم، زندگی همینه. فقط میگم که زندگی آدم باید لذت ببره. همینه. دقیقاً همینه. یه نم از کاپوچینو بزن. چیرز. میدونی الان یاد چی میافتم؟ دیدی تو ایران عروسی میکنن یکی میاد بالا سرشون قند نمی چسبونه میماله. یادم افتادم. نمیدونم نمادی چیه. دور میسابه. آره. ولی خب اینجا نه قندی هست، نه تالاری هست، نه ماشین عروس، هیچ. خودمونی. آره نه خانواده هست، هیچ. الان گفت ترکیزی که اینجا هست بکنید بچه‌ها اینجا یه نفرون برای یه دونم گارسون اونجاست. همین یه چیز دیگه نداریم و خوشحالیم. اینجوری خوشحالم هستیم. حتی چاره دیگه هم نداریم. و تمام. آقا ما رسما دیگه ازدواج کردیم و اون داخل محضر نمیشد زیاد عکس و فیلم گرفت. و الان دیگه رسما زن و شوهریم. من و عسل. و همین سادگی و همین آسونی اصلا قشنگ. امروز فقط 2 ساعت طول کشید ازدواج ما. نمیدونم من هیچ احساس خاصی ندارم. احساس می‌کنم دقیقاً مثل قبلا، یعنی هیچ چیزی الان تغییر نکرد. یعنی دقیقاً همون خرج که قبلا من تو رو دوست داشتم، اون تعهدی که داشتم، الان فقط رفته رو سند و دقیقاً همون جوری دارم احساس می‌کنم. و نمیدونم واقعاً احساس خاصی ندارم. تو احساس خاصی داری؟ مثلا الان بگیم ما الان زن و شوهریم ازدواج کردیم؟ نه واقعا، چون که یعنی قشنگ این حس تغییر نکرده، چون از اول ما این حس رو با هم داشتیم. آره دقیقاً همینه. از این بعد دیگه به من میتونید بگید عمو مهران امکی و اصلا هم بگید زن عمو. و اینم از این ما دیگه رسما زن و شوهر شدیم. روزی که یوتیوب شروع کردم هیچ وقت فکرش نمی‌کردم که یه روز ولاگ ازدواجمون هم بذارم. این روزو برای همه‌تون آرزو می‌کنم. خب بچه‌ها عسل بالاخره رفتش. خواستم بهتون بگم هیچ وقت ازدواج نکنید. من الان از امروز به بعد دیگه مسافرت تنهایی کنسله. دیگه چه میدونم عشق حال کنسله، مجرد بازی کنسله، پاتوق کنسله. از امروز مهران باید بره پیاز بخره، سیب زمینی بخره، گرجه بخره، شیر خشک بخره و دیگه خلاصه بیچاره شدم. ولی واقعا هیچ وقت ازدواج نکنید. او بچه‌ها عسل اومد. آقا تازه عروس داماد زدن از هتل بیرون و اومدیم یه جای خیلی خوشگل. به یه جورایی آدمو یاد اصفهان میندازه با این خونه‌ای که اینجا می‌بینید و یه جورایی آدمو یاد شمال میندازه، مثلا با این کوهی که اونجا هست و اون سرسبزی که وجود داره. یعنی یه میکسی از هر دو تاشه. ولی خب بیشتر از همه آدمو یاد ایران میندازه به دلیل اینکه اینجا پر از ایرانیه. همین الان 2 تا خانواده ایرانی از کنارمون رد شده و این خیلی خوبه، خیلی باحاله. بچه‌ها اینجا چند تا گرجستانی هم هستن که هر توریستی رد میشه میخوان یه چیزی بفروشن، نمیخوان تور بده بفروشن، یه جنسی بده بفروشن. ولی خیلی باید حواست باشه، چون که من واقعا تا حالا تو هیچ کشوری مثلا اینقدر بهم دروغ نگفتم. مثلا دیروز ما داشتیم میرفتیم تلکابین داریم میبینیم که کار میکنه، بعد یارو میگه بیا برو سوار قایق شو. گفتم نمیخوام سوار قایق شم، میخوام بریم تلکابین. گفت نه آره میگه تلکابین کار نمیکنه. اصلا خیلی بد دروغ میگن. بعد راننده تاکسی هم راننده تاکسی هم میخواست کلا سرمون بذاره 10 برابر، یعنی واقعا انصاف کنه 10 برابر گرونتر بگیره. ولی بگذاریم به هر حال ما تونستیم از همه اینا به صورت مثبت استفاده کنیم و اومدیم اینجا یه پلیه به اسم پل عشق، بهش میگن لاو بریج. به این دلیله که دقیقاً مثل توی پاریس کشورهای دیگه اینا میان انبازی انجام میدن. انبازی یعنی چی؟ یعنی میان اینجوری قفل میزنن بهش. خیلی انبازیه. من قبلا البته این کارا رو انجام داده بودم ولی مهم نیست. ولی از یه طرف هم خیلی خوشگله. مثلا خیلی باحاله. یه آبشار خیلی قشنگ هم این پایینه که معلومه اینجام خیلی خیلی قدیمیه و خیلی باحاله. اصلا طبیعتش خیلی خفنه. آدمو یاد خرم آباد میندازه یه ذره. بچه‌ها خیلی قشنگه. نظرت چیه راجع به اینجا؟ خیلی قشنگه. خیلی باحاله. بچه‌ها تفلیس شهریه که هم خیلی چیزای تاریخی داره، هم طبیعتش قشنگه، همین که در کل شهر زیباییه. ولی آدماش تا الان زیاد جالب نبودن. آقا بریم رو قفلا ببینیم چند تاشون ایرانی بوده. نگاه کن مثلا یکی اینجا نوشته تاج، نه غزوز تاج، این عربه. عرب بوده. احمد یاسین دوتاش نه یاسمین، من فکر کنم یاسین نوشته. اجبک اجاب، اینم فکر کنم عرب باشه. این چیه؟
لانین کریس. اینا خارجی بودن. این تشبیه شکریه. اینا همش عربن. ایرانی پیدا نکردیم. همه عربن. آره. میخوای به قفل بزنیم ولی من بگم اهل اینا نیستم. نه به نظرم جالب نیست. به نظرم با ایران رابطه هیچ وقت خوب نمیمونه. درسته؟ اینم تایید کرد. خب آقا ما رسیدیم سمت یه پل دیگه و این پل معلومه که آدمای فقیر میومدن روش، چون که قفلاشون هم قدیمیه. تو اون یکی پل همه قفلا رنگارنگ، خوشگل، زیبا، ولی اینجا نگاه کنید قفل کتابیه. اینو من مطمئنم بچا چقدر دارکه، این دو سه تا قفل تو همه. اوکی راجع به این صحبت نکنیم بهتره، ولی من مطمئنم این قفل رو مثلا یه نفر از کرکره مغازش در آورده چسبونده به اینجا و اینجوری هم دارن اطراف این دره رو یه کارایی میکنن و خیلی جالبه. مثلا اینجا هم داربست بستن. در کل خیلی جای خفنی اومدیم، خیلی خوشگله. یه جوری مثلا چه میدونم آبشار قدیمی طور خیلی بالا. من خیلی رویم باز شد. یه همچین جایی اصلا توی آلمان نیست. میدونم تو ایران شاید باشه ولی اصلا توی آلمان نیست. برای ما خیلی جالبه. همه چیزو با هم میتونی ببینی. آبشار و کارگرا که اونجا دارن کار میکنن و رستوران و آقا یه پل هم این بالاست که نمیدونم به کجا ختم میشه، ولی بریم و ببینیم که به کجا ختم میشه. خبر خاصی نیست. اینجا بازم پله هست. این پله ها تمام نمیشه و یه دونه بستنی فروشی هم داریم میبینیم. اینجا کوچه است. خیلی باله و ما دقیقاً بچا از این گوشه اومدیم. البته فکر کنم اگه دوباره برگردیم به اونجا خیلی باصفاتر از این قسمته. میخوای از این ور بریم یا از اون ور؟ خب بیا اصلا اینجا بریم. جای وایسا. چی؟ اگه بهت بگم خش میکنی. وایسا. یه دونه حشره کوچیک. به خدا اینجاست، افتاد اینجا. یه دونه حشره اینجاست. این رو تو بود. آره بچه‌ها اصلا نکشش. من از اینا ازم گناه داره. گربه رو نگاه کن. ببین اولین باری که داریم چه گربه میبینیم ولی بچه است. این سگی اینجا الان خوابیده. 2 دقیقه پیش وسط پل بود. خیلی حال میکنه. یعنی واقعا بچه حالشو دوست دارم. وسط پل وسط خیابون میگیره میخوابه. ما هم از همون جایی که اول کار بودیم در اومدیم. اوکی. چه خفن. خودش خیلی باحاله. ببین من هنوز خوشحالم از این که هیچ جشنی نگرفتیم، به جاش اومدیم ماحصل. یعنی ماحصل ازدواج کردیم تو یه روز. خیلی خوشحالم از این بابا. یعنی 10 از 10 میدم بهش. راحت. آره خیلی هم راحتی. با هم دیگه منم خیلی خوشحالم که هم ازدواج کردیم هم اومدیم ماحصل. با یه تیر دو نشون زدیم. خیلی باحال این حرکت. یس. رسیدیم به پایان این ویدیو. مرسی که تا اینجا ما رو همراهی کردید و بچه‌ها یه چند تا جمله دلی میخوام بهتون بگم. بچه‌ها از وقتی که من یوتیوب شروع کردم خانواده جدید من شمایید و امروز با اینکه ما تو این کشور تنها بودیم، تنها ازدواج کردیم، تنها ماحصل انجام دادیم، تو کل کشور تنها بودیم، ولی شما رو داشتیم و اینکه امروز تونستیم یه ولاگ ازدواج، یه ولاگ ماحصل بگیریم و برای شما بذاریم، برای من از 100 تا جشن عروسی هم با ارزش تره. به منم خیلی خوش گذشت و بهترین سفر عمرم بود. مرسی عزیز دلم و واقعا مرسی بابت حمایتاتون و مرسی که ما تونستیم در کنار شما خانواده جدیدمون رو تشکیل بدیم. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. عشق منید، عشق بگردید. یاد گرفتی ها. ایول. آقا تا ویدیو دیگه بای بای.